خداوند و ای رهاننده من، با نام تو و برای تو روز خود را آغاز کرده و از تو استدعا می کنم که رحمت خیش را بر من عنایت فرما. زیرا ای خداوند، به تو که محبت هستی عشق می ورزم و بدون تو می دانم که وجود ندارم و بدون رحمت و محبت تو گمراه و نابودیم حتمی است. خداوندا، تمنا این که قلب مرا فقط معطوف به خودت بگردان و با بیان کلام مقدست در این ساعت به من صلح و شادی و حیات جاوید عطا کن. چشمان مرا بگشا تا از کلامت چیزهای عجیبی رو بیاموزم. این دعا را به نام مقدس کلمه تو یعنی عیسی مسیح زنده می طلبم. آمین. صدای انجیل تقدیم می کند مطالعه و بررسی رساله حضرت پولس رسول به کولوسیان، 12مین بخش از انجیل مقدس. ایمانداران عزیز و راهیان عدالت، فیض و رحمت خداوند یکتا خالق مهربان با شما باشه. امیدوارم که شما نیز قلب‌های خودتون رو به سوی خداوند برافراشته و طالب شنیدن پیام حیات بخش و پرقدرت او باشید. از فرصت استفاده می‌کنم و از همه شما عزیزانی که لطف می‌کنید و برامون نامه می‌نویسید صمیمانه سپاسگزاری کرده و خدمت شما دوستان با وفا و عاشقان خدا عرض می‌کنم که ما به تمام نامه‌های رسیده پاسخ کتبی داده و بدانید که نشریاتی رو که درخواست نموده اید براتون ارسال می‌داریم. در ضمن تمنا می‌کنم که روی کاغذ نامه حتماً آدرس خودتون رو نیز به زبان فارسی مرقوم بفرمایید، ولی روی پاکت باید آدرس ما به زبان انگلیسی باشه. همون گونه که واقف هستید، هدف ما رسانیدن مژده الهی و پیام مقدس خدای زنده و یکتا می باشد. ما قصد داریم که تمام آیات کتاب مقدس، تورات و انجیل شریف را به سمع شما برسانیم و شما را با فیض و محبت و دعوت خدا آگاه سازیم تا شما نیز با ایمان آوردن و پذیرفتن مژده حیات بخش خدا نه فقط رحمت و عنایات آسمانی رو نصیب خود سازید، بلکه صاحب حیات جاودان شده و وارد ملکوت او شده و از بندگی گناه به مقام فرزند خدا بودن برسید و از گناهان خودتون آزاد شده پاک و مقدس شوید و برای او زندگی کنید. بنابراین در ادامه مطالعه کلام خدا ازتون دعوت میکنم که انجیل مقدس را بگشایید تا از فصل دوم از رساله حضرت پولس رسول به مسیحیان شهر کولوسیه آیات را براتون بخونم و سپس پیرامون معنی آن آیات به تفکر و تعمق بپردازیم و قلب‌های خودمون رو برای شنیدن صدای ملکوتی خدا بگشاییم. اگر کلام خدا رو در اختیار ندارید میتونید با ما تماس بگیرید تا براتون تهیه کنید. پیام ما رو از رادیو صدای انجیل میشنوید. عرض کنم که در فصل اول پس از مقدمه حضرت پولس به مقام عظیم و پرجلال عیسی مسیح زنده اشاره میکنه و بدین وسیله میخواهد که توجه همه ما را، مخصوصا مسیحیان را، به آنچه که خدا در مسیح برای نجات بشر انجام داده است معطوف ساخته و از آنها میخواهد که قدرت لطف و فیض و محبت و فداکاری عظیم و بیمانند منجی خود را بدونن و از آن سپاسگزار باشن. زیرا اگر حقیقتاً درک کنن که عمق و عظمت و بزرگی و محبت مسیح نسبت به خودشون چقدره، همین امر سبب کاملیتشون در نزد خدا می‌گردد. زیرا شخص وقتی که در دریای فداکاری و محبت و جانبازی عیسی مسیح غرق بشه، خود نیز می‌رود تا به صورت مسیح مقدس بشه و همانند او فکر کنه و مثل او خدمت کند. پس پولس در بیان مقام و بزرگی و پرجلال بودن عیسی مسیح به پیام مقدس انجیل یا به مژده خوشی که عیسی مسیح از آسمان برای ما آورده است اشاره می کند. و اکنون پولس این بشارت را بار دیگر تکرار می کنه، آن هم در موقعی که به خاطر نام مسیح در زندان روم او را به زنجیر بسته بودند و او می رفت که به خاطر بشارت دادن این مژده آسمانی
شهید بشود. از آیه آخر فصل اول یعنی آیه 29 پولس هدف خود رو بیان میکنه که باید مقصود و مسیر و هدف هر مسیحی باشه. او میخواد هر ایمانداری رو یا هر شخصی که مسیحی شده به عیسی مسیح تقدیم کنه، آن هم در درجه کمال. کامل بودن و کمال در اینجا به معنی اینه که دیگر در ایمان و تعلیم کلام خدا شخص بچه باقی نمونه، بلکه رشد کنه در کلام خدا، فهیم بشه و در درک و فهم آن کامل بشه. رشد کامل در مسیح هدفی بود که پولس آن را طی می‌کرد و این رساله را از آن جهت می‌نویسه که ایمانداران شهر کولوسیه را تشویق کند که در عالم ربانی و معنویت رشد کاملی داشته باشند و عیسی مسیح را آنطور که هست در جلال و حشمت و قدرت و محبت بشناسند و اطاعت کنند. راستی چه دلایلی شخص باید داشته باشه که به او ثابت کنه و یا به او بفهماند که حقیقتاً در عالم روحانیت رشد و نمو کرده است؟ من و شما بایستی چه چیزی معیار اون باشه که بدونیم حقیقتاً در عالم روحانی داریم رشد میکنیم و یا به خدا داریم نزدیک میشیم؟ سوال بسیار مهم دوستان عزیز که پاسخ به این سوال را در آیه 2 از فصل دوم حضرت پولس برای ما بیان میکند. از شما دعوت میکنم که ابتدا به 7 آیه اول از فصل دوم توجه کنید. این آیات رو براتون میخونم و بعد به تفسیر آیات میپردازم، زیرا میخوام که شما آگاه باشید که کلام خداوند چه میگوید. حضرت پولس میگوید: ای ایمانداران عزیز شهر کولوسیه، میخواهم شما آگاه باشید که مرا چه نوع اجتهاد است برای شما و اهل لادوکیه و آنانی که صورت مرا در جسم ندیدن، یعنی من و شما، تا دلهای ایشان تسلی یابد و ایشان در محبت پیوند شده به دولت یقین، فهم تمام و به معرفت سر خدا برسن، یعنی سر مسیح که در وی تمامی خزائن حکمت و علم مخفی است. اما این را میگویم تا هیچ کس شما را به سخنان دلاویز اغوا نکند، زیرا که هرچند در جسم غایبم لیکن در روح با شما بوده شادی میکنم و نظم و استقامت ایمانتون رو در مسیح نظاره میکنم. پس چنان که مسیح عیسی خداوند را پذیرفتید در وی رفتار نمایید. پس چنان که مسیح عیسی خداوند را پذیرفتید در وی رفتار نمایید. در آیه اول و دوم نه فقط پولس درباره وظیفه و یا اجتهاد و پایمردی خود صحبت میکنه، بلکه او میخواهد در عین حالی که بین کسانی که تازه ایمان آوردن با مسیح میانجیگری کرده و در حقیقت واسطه‌ای بشه تا اینکه ایمانداران را به سوی مسیح بیشتر بکشونه و یا ایمانداران را به مسیح نزدیکتر کند. برای این منظور ابتدا ایمانداران شهر کولوسیه را تشویق میکنه و به یادشون میاره که آنان بسیار عزیز و گرامی هستند، هم برای او و هم برای مسیح مقدس. او آرزو میکنه که دلهاشون تسلی بیابد، آرامش داشته باشند. ببینید دوستان عزیز، تشویق کردن کسی به معنی دادن قلب تازه و یا امید و هدف تازه در زندگی می باشه، زیرا ابراز تأسف و احساس همدردی ظاهری نه فقط باعث آرامی و تسلی و تشویق نمیشه، بلکه حتی سبب میشه که شخص احساس بدتری پیدا کند. ولی تسلی حقیقی، تشویق روحانی واقعی همیشه باعث تسلی خاطر و امید واقعی و بهتر شدن روحی شخص میشه و شخص را به بهترین حالت برمیگرداند. وقتی پولس در آیه دوم میگوید که تا دل شما در محبت پیوند شده به دولت یقین فهم تمام و به معرفت سر خدا برسند، در حقیقت میخواد بگه که تا شما ایمانداران عزیز به بالاترین درجه عالم معنویت و فهم روحانی رشد کرده و کامل شوید، زیرا شما برای من بسیار عزیز هستید.
دوستان عزیز، یک مسیحی واقعی کسی است که برادر خود را بسیار دوست می‌دارد و هدفش در زندگی به وجود آوردن صلح و تشویق و یاری دیگران می‌باشه و نه اینکه عامل بلا و ناراحتی بگردد. یک مسیحی واقعی عضو روحانی کلیسا است که مقصود همان بدن مسیح و یا عضو یک خانواده، یعنی خانواده مسیح مقدسه، در حالی که کسی که رشد روحانی نداره و فاقد فهم روحانی می باشه شخصی است خودخواه و عامل تفرقه و جدایی می باشه و نمیتونه برای به دست آوردن صلح مقاومت و ایستادگی در برابر ناملایمات از خودش نشون بده. ثروت روحانی و یا رشد در معرفت و حکمت خدایی برای شخصی که حقیقتاً از مسیح پیروی می کند بسیار عظیم و تمام نشدنی است. در آیه 27 پولس اشاره به غنی بودن در عالم معنویت به خاطر ایمان به مسیح میکنه و حالا به حکمت و فهم و دولت عظیم خدا یکتا اشاره میکنه که خود خداوند به ایمانداران عطا میکند. متاسفانه بسیاری از ایمانداران به عظمت و بزرگی و جلال عظیمی که خداوند برای ما مهیا کرده است پی نبردند و طوری زندگی میکنن که انگار رابطه با خدا داشتن و ایمان به او داشتن از روی اجبار و یا روی ناچاریه، در حالی که یک شخص ایماندار باید همیشه چشم به آنچه که خدا به او عطا کرده است داشته باشه و حتی اگر در این زندگی فانی از مادیات بی بهره باشه باز بداند که خداوند برای او چیزهای عظیمی مهیا کرده است. پس دوستان آنها به جای اعتراض کردن با آنچه که ندارن باید بیاین و از آنچه که دارن حد اکثر استفاده کنن و شادمان باشن. چرا؟ چون در مسیح آنها به راز عظیمی که خدا از خود و از ملکوت خیش به بشر آشکار ساخته است پی برده و میدانند که به خدا تعلق دارند و در ملکوت خدا جای خواهند داشت. وقتی که من و شما این چنین اطمینانی داشته باشیم که بدانیم خدا گناهان ما را بخشیده است، راستی دیگر به چه چیزی محتاج هستیم؟ وقتی که ما که یک ایماندار حقیقی محسوب بشیم، فرزند خدا محسوب میشویم، آن وقت به راستی نیازمان به چه چیزیه؟ او واقف به این امر میشه، یک شخص مسیحی که به راستی خدا گناهان او را به خاطر ایمان به مسیح بخشیده است و اکنون خدا ما مسیحیان را در مسیح می‌بیند که ردای عدالت او را در بر کرده ایم و دانش و معرفت و حکمت روحانی که به وسیله عیسی مسیح دریافت می‌کنیم دائما در قلب ما روحیه شادی و امید و تسلی رو به وجود می‌آورد. یک اعتماد روحانی در قلب شخصی که به مسیح ایمان آورده است به جای ناامیدی و یأس به وجود میاد. اعتمادی که جاودانه و ازلی است، اعتمادی که در کارهای روزانه‌اش او را یاری میدهد و رهبری میکند. کسانی رو میشناسم که با اینکه مسیحی هستند اما فاقد این چنین اعتماد به خود هستند. میدونید چرا؟ چون این افراد نسبت به کلام خدا قصور ورزیدند و در کلام خدا خود را مشغول نساختند. چون بی‌توجهی به کلام خدا به معنی بی‌توجهی به خود خداست. دقت کنید دوستان عزیز که این افراد به کلام خدا قصور ورزیدند و در کلام خدا خود را مشغول نکردند، چون که بی‌توجهی به کلام خدا به معنی بی‌توجهی به خود خدا یکتاست و پیروی نکردن از اوامر خدا و گوش ندادن به گفتار مقدسش، ای عزیزان، نتیجه جز حماقت و ناامیدی و ترس و بدبختی ندارد. ولی اگر در کلام خدا تفکر و تعمق کنیم و در پی آن باشیم که صدای خدا را هر روز بشنویم و ببینیم که مقصود کلام خداوند چیه، آن وقت دنیای دیگری را خداوند در برابر ما میگشاید. زیرا در آیه 2 و 3 متوجه میشویم که خود خدا میخواهد که ما درباره حکمت و دانش آسمانی یا عالم معنویت چیزهای زیادی رو درک کنیم و آن را بفهمیم. و این دوستان عزیز مختص به یک گروه خاصی نیست، بلکه برای همه کسانی است که میخوان خدا را بشناسند و به مسیح ایمان آوردند. خدا را شکر میکنیم که خدا یکتا در اسرار الهیش را بر روی ما از طریق عیسی مسیح گشوده است. او از ما دعوت میکنه که با مطالعه کردن کلام مقدسش به ملکوت آسمانی نه فقط وارد بشیم بلکه قدم برداشته و در آن ساکن شویم. بعضی از دوستان گفتن که ما کلام خدا را میخونیم اما هیچ چیزی در آن نیافتیم.
میدونید چرا دوستان عزیز؟ چون اینها با نیت درست و با بینش روح و فهم معنوی آن را مطالعه نمی کنن. بعضیا کلام خدا را از آن جهت میخونن تا فقط و فقط ببینن که چه چیزی با عقلشون جور در نمیاد و بعد از آن انتقاد میکنن. و یا کلام خدا را به باد حمله قرار داده و از آن ایراد میگیرن، در صورتی که این ایرادها در حقیقت حماقت آنها را میرسونه، زیرا ثابت میکنه که آنان از حکمت و بصیرت روحانی محرومند و فاقد بینش معنویت هستند. ببینید، سوال کردن درباره کلام خدا و یا سوالاتی که در حین مطالعه کلام خدا پیش میاد و موضوعاتی که در معنی کلام خداوند است، اگر آشکار نیست، سوال کردن آن لازم و ضروریه. اما اگر چیزی که مافوق عقل باشه و شخص نتونه آن را به وسیله مسائل ریاضی حل و فصل کنه و یا به وسیله فکر خودش بفهمه، دلیلی برای انتقاد نمی باشه، دلیلی برای رد کردن کلام خدا نباید باشه، بلکه دلیلی است برای پرسش و سوال تا هدف و مقصود کلام را بیابیم. و دوستان عزیز، این را بدونید که خدا میخواهد که من و شما در عالم معنویت رشد کنیم. خدا میخواهد که ما صاحب بصیرت روحانی باشیم. خدا میخواهد که ما درباره او بفهمیم، حکمت و فهم داشته باشیم، کلامش رو درک کنیم. یعنی نه فقط امور روحانی رو درک کنیم، بلکه آنقدر برای ما صورت حقیقی به خود بگیره که بتونیم از آن نیز دفاع کنیم. در قسمت اول آیه پولس در واقع برای ما میانجیگری میکنه تا به این درجه روحانیت برسیم، زیرا مقصود و هدف پولس اینه که هر ایماندار به مسیح به آن درجه روحانیت برسه که خود را متصل و وابسته به خدا دانسته و از خداوند قدرت دریافت میکند تا در زندگیش برای خدا زندگی کنه. دعای حقیقی همیشه باید به سوی خدا یکتا یا پدر آسمانی باشه، آن هم به وسیله عیسی مسیح و یا در نام مسیح مقدس، زیرا به وسیله مسیح است که ما لیاقت و شایستگی پیدا می‌کنیم که به حضور قدوس خدا آمده و با او راز و نیاز کرده و مشارکت داشته باشیم. به وسیله قدرت روح الهی که به خاطر ایمان به مسیح به ما داده می‌شود، قادر هستیم که تمام زندگی و افکارمان را وقف او که یگانه قادر مطلق است نموده و در او ساکن بشیم و مطابق اراده او نیز دعا کرده و زندگی کنیم. روح خدا که عطیه ایمان به مسیح است ما را در این راه یاری و مساعدت خواهد کرد. حالا ممکن است سوال کنید که خب چگونه روح القدس ما را در دعاهامون یاری و مساعدت میکنه؟ ما دعا میکنیم ولی هیچ حس نمیکنیم که روح خدا با ماست. عرض کنم دوستان عزیز، روح الهی ما را از کلام خدا تعلیم میده، ضد خدا حرف نمیزنه. روح خدا ما را معلم میشه و کلام خدا را در قلب و فکر ما توضیح و روشن میکنه تا آن را بفهمیم و در نتیجه آشکار میکنه برامون که اراده و خواست خدا چیه. این مطلب را در انجیل یوحنا فصل 16 از آیه 13 الی 15 میتوان یافت. و دوستان عزیز، نباید فراموش کنیم که دعا به چه معنی میباشه. بعضیا با نوع دعا کردنشون کوشش دارن که اراده خدا و یا حتی فکر خدا را تغییر بدن، در حالی که دعای مسیحی اینطور نیست. دعای ما برای نیست که نظر خدا را تغییر بدهیم و یا چیزی طلب کنیم که خودمون میخوایم و نه خود خدا. خیر، بلکه طالب بودن اراده او و تسلیم شدن به آن شرط دعای ما مسیحیان است. مطلب دوم در مورد چگونگی کمک روح القدس در رساله پولس رسول به رومیان فصل 8 آمده است که میگوید روح خدا برای ما شفاعت میکند به ناله‌هایی که نمیتوان بیان کرد و اگرچه من و شما ممکن است صدای او را نشنویم، ولی او برای ما شفاعت میکند، زیرا او اراده خدا را میداند و ما را یاری میدهد که برای اراده و خواست او دعا کنیم تا در زندگیمون مطابق رضایش عمر خود را به سر بیاوریم. دوستان عزیز، میدانم که بعضی وقتا در حالت روحی هستید که اصلاً حال دعا کردن را ندارید، ولی حقیقت این است که در چنین حالتی است که باید بیش از بیش دعا کنیم و به راز و نیاز کردن با خدای خود بپردازیم. در چنین حالتی، یعنی وقتی که هیچ حال و حوصله دعا کردن را نداریم، بایستی در چنین حالتی بیش از هر موقع دیگر دعا بکنیم، با خدا راز و نیاز بکنیم، چون در این موقع است که شیطان میخواد ما را از خدا دور کنه. شاید بگی که آخه چطور میشه دعا کنم وقتی که حال دعا کردن و توان آن رو ندارم؟ ای عزیز من،
اینجاست که روح خدا، روح القدس به مدد شما خواهد آمد و به شما نیروی آسمانی عطا میکنه تا دعا کنید، آن هم در موقعی که اصلاً احساس و حال دعا کردن رو ندارید. ولی شرطش اینه که قدم اول را بردارید. شما قدم اول را بردارید، یعنی در آن موقعی که هیچ حال دعا کردن رو ندارید، رو به خدا بیاورید، ضعف خودتون رو به خداوند اعتراف کنید و دعا کنید. و دوستان، درست در حینی که دارید دعا میکنید، آنجاست اگه دعاتون صادقانه باشه، روح خداوند به شما نیرو میده، روح القدس در شما کار میکنه و شما را در ادامه دادن دعاتون تشویق میکنه، ترغیب میکنه، یاری میده. در رساله به افسوسیان میخوانیم که خداوند نیرویی که مسیح را از مردگان برخیزانی رو در اختیار ایمانداران قرار داده است. چه نیرویی؟ نیرویی که حتی بر مرگ هم پیروز شده، نیرویی که تونست عظیمترین قدرت و نیروی شیطان رو در هم بشکنه، یعنی مرگ را. حالا خداوند چنین قدرتی رو نیز به ما عطا میکنه تا بتونیم رابطمون با او حفظ کنیم، به شرطی که ما حاضر باشیم آن را پذیرا باشیم. پس بیایید دوستان عزیز از آن بهره‌مند بشیم و با نیرویی که خود خدا عطا می‌کند به زندگی روحانی و دنیوی خودمون ادامه بدهیم. همچنین در این آیات متوجه می‌شویم که پولس نه فقط آرزوی قلبی خودش رو آشکار می‌کنه، بلکه به ایمانداران یادآور میشه که اگرچه آنها را ندیده ولی برای آنان زحمت بسیاری کشیده. او این را دوستان نه از آن جهت میگه که منتی بر سر آنها بگذارد، بلکه تا به آنها بفهماند که همه در عیسی مسیح متحد هستیم و اگر یک عضوی از اعضای کلیسا ناراحتی دارد، همه در آن درد شریک هستند و برعکس اگر همه آنها شاد هستند، او نیز شاد می باشد. او وابستگی به یکدیگر را داره نشون میده. دوستان عزیز، همه ما مثل پولس برای چنین مأموریت خطیر و عظیم برگزیده نشده ایم، ولی خداوند به فرد فرد ما که به او ایمان آورده ایم خدمت و مأموریت و یا وظیفه خاصی عطا کرده است. خداوند ما را برگزیده است تا پیام آور او برای امروز باشیم و شما را نیز برگزیده تا وظیفه‌ای که در برابرت نهاده است را با وفاداری و ایمان و اعتماد انجام بدهید. ای عزیزان، ما می توانیم با دادن بشارت انجیل به مردم گناهکار، به طالبان حیات، آنان را به سوی نجات خدا و حیات الهی هدایت کنیم و در شادی آنها شریک باشیم. و یا ما به خاطر مسیح امروز زحمت و جفا بکشیم و در نتیجه وظیفه خود را نیز به درجه کمال برسونیم. و یا می توانیم در دعا و ریاضت و عبادت روزانه خودمون عمر خود را به سر بیاوریم و دیگران را در دعا به پیشگاه اقدس خدا بیاوریم و براشون دعا کنیم تا در ایمان قوی بشن و رشد کنن. پولس کوشش بسیار میکرد تا به این اشخاص به طور انفرادی بشارت بده و آنان را خدمت کنه و در کارشون تشویق و ترغیب کند. و دوستان عزیز، این وظیفه همه ما نیز است که دیگران را در کارهایشون ولو اینکه از نظر ما حقیر و کوچک باشد تشویق کنیم، آنها را ترغیب کنیم و آنها را در دعا به درگاه خدا آورده و از خداوند بخواهیم که در کارهای نیکوشون آنها را یاری و هدایت کند. چرا؟ چون خداوند به هر کسی یک دعوت و خدمت خاصی عطا کرده. ما انسانها برای مقصود خاصی که خداوند دارد تولد شده ایم و زندگی میکنیم. حالا سوال مهم این است که اول ما بایستی از طریق کلام خدا دریابیم، بفهمیم که دعوت ما چیه و سپس به وظیفه‌ای که خداوند به ما داده است وفادار و امین باشیم. دوست عزیز، اگر شما میدانید که خدا شما را برای چه چیزی خلق کرده است، از شما سوالی دارم. آیا شما امروز وظیفه و یا دعوتی که خدا به شما محول کرده است را به طور کامل انجام میدهی؟ ولی اگر هنوز نمیدانی که اراده خدا، دعوت خدا برای شما چیه، دوست من نگو که خدا مرا بیهوده خلق کرده و یا اصلا نمیدونم که خدا مرا برای چی خلق کرده است، بلکه در طلب آن باش. بیا کتاب مقدس را بخون، کلام خدا را بخون، اجازه بده که گفتار منجی جهان در قلبت جای بگیره و این گفتاری که در قلبتون میشینه دوست من به وسیله روح القدس تعبیر و تفسیر میشه و خواهید فهمید که خدا برای شما چه هدف و مقصودی داره. چون که کتاب مقدس میگوید که همه ما برای خدا بسیار عزیز هستیم و خداوند برای همه ما هدف و مقصود خاصی دارد. خدا کند که امروز شما مطابق دعوتی که خدا شما را خوانده است زندگی کنی و نسبت به آن وفادار باشید.
از آیه 4 الی 7 حضرت پولس از ایمانداران میخواد که همیشه در ایمانشون کماکان رشد کنن و قوی باشن و میگه ایمان شما همانند نردبانی است که باید به طور مرتب هر روز یک قدم بالاتر بروید تا به ملکوت خدا برسید. ولی چون وقت ما در اینجا به پایان میرسه، اجازه میخوام که این آیات را در برنامه آینده براتون تفسیر کنم. منتها لازم می‌دانم که در اینجا یادآور بشم که در 15 آیه اول این فصل حضرت پولس میخواد از تعلیمات انجیل مقدس یک موضوع بسیار مهمی رو به ما ثابت کند. او میخواد آشکار کنه که عیسی مسیح جوابگوی هر فلسفه زندگی بشر می باشد و اگرچه صدها فلسفه دنیوی وجود دارد، مخصوصا در دورانی که فلسفه یونان ایمان و اعتقاد و روش زندگی مردم را قبضه کرده بود، کلام خداوند قادر بوده و قادر است به تمام آنها جواب بدهد. دوستان عزیز، امروز فلسفه‌هایی هم هستند که در دنیا وجود دارند و خیلی از افکار بشر را مشغول کرده، ولی آنها نمی‌توانند پاسخگوی حقیقی زندگی برای من و شما باشند، زیرا فلسفه از عقاید انسانی سرچشمه گرفته است، ولی عیسی مسیح زنده که اکنون در حضور خداوند است می‌تواند جوابگوی سوال‌های زندگی شما باشد. پس چرا امروز از او طلب نمی کنی که شما را در این امر یاری بدهد؟ من برادر شما کشیش رضا مسعودی تا برنامه دیگر و روز دیگر، خدا یکتا یار و یاورتان باد. آنچه شنیدید برنامه‌ای بود از رادیو صدای انجیل. خوشحال می‌شویم که با ما مکاتبه کنید و از نشریات و ادبیات ما استفاده نمایید و از طریق شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، گوگل پلاس و یوتیوب با تایپ فارسی رادیو صدای انجیل همراه ما باشید. همچنین از طریق تلفن و ایمیل نیز می توانید با ما تماس بگیرید. آدرس ایمیل ما از این قرار است: radioenjil@gmail.com. تکرار می کنم، ایمیل ما radioenjil@gmail.com و تلفن ما 201 616 920 1791. تکرار می کنم، 201 616 920 1791. تا برنامه دیگر و روز دیگر، خدای یکتا و مسیح زنده با شما باشد. ماراناتا، یعنی خداوند به زودی برمیگردد. آمین.